سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدید. اسم من مرتضاست و 30 سالمه. تقریباً 7 سالی میشه که ازدواج کردیم و هنوز بچه دار نشدیم. سرگذشتی که میخوام براتون تعریف کنم برمیگرده به سال گذشته. من با همه اعضای خانواده عطیه صمیمی هستم و خیلی با هم راحتیم. اما راحتیمون در حد عاقلانه و زودگذره. یعنی وقتی که به هم میرسیم با هم دست میدیم و یه جورایی جلوی هم لباسای راحت میپوشیم. ولی خب یکی از خواهرزنام که تقریبا هم سن و سال خودمه با هم احساس صمیمی تری داره و خودش رو به هم نزدیک تر میکنه. تو خانواده همسرم فقط همین خواهرزنمه که مثل منه. علاقه زیادی به فوتبال داره. پارسال که فوتبال پخش می شد و من برای هیجان بیشتر به خونهشون رفته بودم که با هم فوتبال ببینیم، یکم که نشستیم از جاش بلند شد و لباسایی که تنش بود و در آورد و یه تاب و دامن کوتاه پوشید. بعدم رو به خواهرش کرد و گفت: خواهری، خیلی هوا گرمه. احساس خفگی به آدم دست میده. تو هم پاشو مانتو و روسری تو در بیار که راحت بشینیم و فوتبال ببینیم. کسی که غریبه نیست. بعدم انگاری میخواست حرف تو دهن خواهرش بندازه. گفت: تو که ناراحت نمیشی؟ البته میدونم که تو هم مثل خودمی و خیلی حساس نیستی. آخه مگه آدم به خواهر خودش هم حساس میشه؟ زنم طفلی هیچ حرفی نداشت که بگه. به خاطر همین مجبور بود که حرف عطیه رو تایید کنه. گفت: نه آبجی، راحت باش. برای چی ناراحت بشم؟ تو خونه خودتی. ما اومدیم مزاحمتون شدیم. شوهر منم تو رو مثل خواهر خودش میدونه. راستش من تا اون شب چشم بعدی بهش نداشتم. اما عطیه نیتش فرق داشت. عطیه از مدتها قبل به من نظر داشت و علاقه‌مند شده بود، ولی هیچ حرفی به هم نزده بود. اون شب دیگه زده بود به سیم آخر. با اون لباسایی که پوشیده بود دائم جلوم رژه میرفت. مخصوصا خم و راست میشد تا بیشتر تن و بدن جذاب و سفیدشو به رخ من بکشه. من که دیدم خیلی داره احساساتیم میکنه، ترجیح دادم که چند تا فیلم و عکس ازش بگیرم که تو گوشیم داشته باشم که گهگاهی بتونم بیشتر و بهتر تن و بدنشو برانداز کنم. چند تا عکس ازش گرفتم و تو گوشیم سیو کردم. اون شب اصلا نفهمیدم که چطوری گذشت. حتی از فوتبالم چیزی نفهمیدم. هر طوری بود آخر شب شد و من و زنم به خونمون برگشتیم. وقتی که رسیدیم خونه دل تو دلم نبود که زنم بخوابه تا من بتونم برم و اون عکس و فیلم ها رو با دل درست برانداز کنم. حس می کردم که از اون شب حسم نسبت به عطیه عوض شده. از اون روز به بعد کار من شده بود هر جا که می دیدمش سری گوشیمو در می آوردم و ازش عکس و فیلم می گرفتم. چند وقتی فقط دلخوش دیدن این عکس و فیلم ها شده بودم و اون حس اولیه رو به هم می داد. چند باری که همدیگه رو دیدیم متوجه شدم که اونم دل و جونش با منه و عاشقم شده. ولی می ترسیدم حرفی بزنم که یه دفعه بره و به زن من یا به شوهر خودش حرفی بزنه که آبرون بره. ولی چند وقتی که گذشت یه روز تو خونه تنها بودم و زنم رفته بود خرید که دیدم گوشیم زنگ خورد. وقتی که اسم عطیه رو روی گوشیم دیدم قلبم شروع کرد تون تون زدن. نفهمیدم چطوری گوشی رو برداشتم و جواب دادم. جواب که چه عرض کنم. از خوشحالی زبونم بند اومده بود. با خوشحالی و دستپاچگی گفتم: سلام عطیه، تویی؟ عطیه با شنیدن صدام فهمیده بود که دستپاچه شدم. با صدای بلند زد زیر خنده و گفت: چیه؟ چرا زبونت بند اومده؟ توقع نداشتی که خواهر زنت بهت زنگ بزنه و دلش برات تنگ شده باشه؟
تازه از دلتنگی بخواد دعوتت کنه که بری خونش. با شنیدن حرفش شوکه شده بودم. امکان نداشت. آخه مگه میشد؟ شوهر عطیه کارش دست خودش بود و رفت و آمداش بدون حساب و کتاب بود. هر موقع که میخواست میومد و میرفت. امکان داشت هر لحظه برسه خونه. بهش گفتم عطیه چی میگی؟ مگه دیوونه شدی دختر؟ گفت آره مرتضی، دیوونه شدم. اونم دیوونه تو. تو که نمیدونی من به خاطر امروز چند روزه دارم نقشه میکشم تا چند ساعتی رو با هم و تو آغوش هم گرمای تن و بدن همو حس کنیم. مرتضی تو میدونی زنت برای چی و با کی رفته خرید؟ گفتم آره. گفت با مامانم میرم خرید. مامانم میخواد برا خودش کفش بخره و ازم خواسته که دنبالش برم. خندید و گفت خب همین دیگه پسر خوب، اینم نقشه من بود. 2 هفته قبل که با مامانم رفته بودیم مسجد محلمون، زودتر از مامانم از مسجد زدم بیرون و کفشای مامانم رو برداشتم. وقتی که اومد بیرون و دید کفشاش نیست خیلی ناراحت شد. بعدم گفت عطیه بیا با هم بریم یه جفت کفش بخرم. منم که نصف نقشم عملی شده بود گفتم مامان من خیلی کار دارم نمیرسم، ولی خب به آبجی میگم که با هم برید. بعدم چون میدونستم شوهرم چه روزی میخواد بره سر کار و سفر کاری، با آبجی قرار گذاشتم که امروز بره و با مامان برن خرید. اینطوری هم شوهر من نیست هم زن تو. چند ساعتی آزادیم که حسابی ما هم عشق و حال کنیم. بعدم بدون اینکه حتی اجازه بده من حرفی بزنم گفت زود باش پاشو بیا دیگه، من حسابی به خودم رسیدم و منتظرتم. بعدم بدون اینکه حرفی بزنم گوشی رو قطع کرد. منم بلند شدم و بدون معطلی لباسامو پوشیدم و از خدا خواسته به طرف خونه خواهر زنم به راه افتادم. وقتی که رسیدم دم در زنگ زدم، ولی عطیه آیفون رو جواب نداد و خودش اومد در رو برون باز کرد. هر دومون با هیجان و با خوشحالی این که بعد از گذشت چند ماه بالاخره به آرزومون رسیده بودیم پریدیم تو بغل هم و شروع کردیم به بوسیدن هم. هیچ کدوم تو حال طبیعی نبودیم. فقط همدیگر رو تو آغوش گرفته بودیم و از گرمای تن و بدن هم لذت می بردیم. بعد از چند دقیقه بالاخره همدیگر رو رها کردیم و من رفتم داخل و روی مبل نشستم. عطیه بازم یه لباس جذاب و تن‌نما پوشیده بود و حسابی تن و بدنش رو برام به نمایش گذاشته بود. رفت تو آشپزخونه و 2 فنجون قهوه آورد و نشست روبروم. پاشو انداخت روی پاشو جلوم نشست. من از روبرو تمام اندام خصوصی بدنش رو می دیدم. حس عجیبی پیدا کرده بودم. دیگه طاقت نیاوردم و از جام بلند شدم. رفتم روی مبل و کنارش نشستم. اونم که همینطور مثل من حساس شده بود شروع کرد آروم آروم به در آوردن لباساش. تا به خودم اومدم دیدم که عطیه کل لباساشو در آورده و بدون لباس وایساده جلوم. چشام و گوشام نه چیزی رو میدید و نه چیزی رو میشنید. حسابی داغ کرده بودم. انگاری آتیش شهوت کل چشم و گوشم رو پر کرده بود. بلند شدم و مستقیم جلوی عطیه وایسادم. 2 قدمی با هم فاصله داشتیم که عطیه با صدایی که پر از هیجان و شهوت بود آروم اومد جلو و بغلم کرد و در گوشم شروع کرد به حرفای عاشقانه زدن. همینطور که دهنشو گذاشته بود در گوشم و نفس نفس میزد حس عجیبی به من دست داده بود. عطیه میگفت الان دیگه بعد از اون همه انتظار میتونی مستقیم به تن و بدن من دست بزنی و دیگه نمیخواد عکس و فیلم ازم بگیری و حسرتشو بخوری.
منم یه دل سیر بغلش کردم و بوسیدمش. همونطور که تو آغوش هم بودیم به سمت اتاق خوابشون رفتیم و با هم خواب شدیم. اون شب از رابطمون خیلی لذت بردیم. من تا به اون شب حتی با زن خودم هم چنین رابطه ای رو تجربه نکرده بودم. از اون شب به بعد بارها و بارها من و عطیه با هم رابطه داشتیم و هم خواب می شدیم. دیگه هیچ ترسی از گفتن احساساتمون نداشتیم. هیچ کدوممون حتی فکرشم نمی کردیم که اگر زن من یا شوهر عطیه متوجه رابطمون بشن چه اتفاقی میفته. عشق این چیزا رو نمی فهمید. البته الان 2 سالی از اون شب و این رابطه احساسی ما میگذره. هم من هم عطیه میدونیم که کارمون خیلی اشتباه و گناه زیادی داره. اینم میدونیم که از نظر شرعی و قانونی هم ما داریم گناه کبیره انجام میدیم که با داشتن زن و شوهر وارد رابطه شدیم و هر کدوممون نفر سومی رو وارد رابطه احساسی خودمون کردیم. ولی خب به تن و وجود هم عادت کردیم و حتی فکرشم نمیتونیم بکنیم که یه روزی باید از هم جدا بشیم. دوستان عزیز، من سرگذشت زندگیمو تو این کانال برای دوستان تعریف کردم که راهنماییم کنن. البته میدونم که ما رو قضاوت میکنن و همه میگن که کار بد و گناه بزرگی رو انجام دادیم. ولی دلم میخواد خودتون رو بذارین جای ما که این اواخر به جایی رسیده بودیم که با نگاه کردن به هم و حتی وجود هم تو خونه و مهمونی های خونوادگی احساساتی میشدیم و نمیتونستیم خودمون رو کنترل کنیم. اگر شما جای ما بودین و میخواستین که کاری کنین که از هم دور بشین و دیگه رابطه نداشته باشین، آیا میتونستین این کار رو بکنین؟ یا اینکه اگر زن من یا شوهر عطیه متوجه بشن چی میشه و زندگی هر دو خانواده، آبروی هر دو خانواده چطور تحت تاثیر این عمل ما قرار میگیره؟ اگر شما جای ما بودین چه تصمیمی میگرفتین و چطوری از هم فاصله میگرفتین که خودتونم آسیب کمتری ببینین؟ دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین.